این ناراحتی به دنبال داره. اون حق و ناس این بود. Hello, Mr. Professor. Hello, Abbas. And the audience of زندگی پس از زندگی. چه تعداد یا درصد آماری از تجربه‌گران مرگ موقت تجربه مثبت داشتن و چند درصد از اونها تجربهشون منفی بوده؟ در این مورد از هم تفکیکشون نکردیم، ولی در مورد تجربیات منفی باید گفت که بازم لازم تفاوت بین دو تعریف مختلف از تجربیات نزدیک مرگ در نظر گرفته بشه. وقتی تعریف عام از تجربیات نزدیک به مرگ مد نظر هست، تمام تجربیات مخاطره‌آمیزی که شخص در کما تجربه میکنه تجربه نزدیک به مرگ منفی قلمداد میشن و درباره این نوع تجربیات میدونیم که توهم هستند. در واقع در حالت عادی کسی در یک شرایط بحرانی از زندگی خودش دچار توهم شده و اگه بگیم که این تجربه نزدیک به مرگ منفی بوده منطقی نیست و از نظر من اصلا تجربه نزدیک به مرگ منفی قدری غلط اندازه، خصوصا اگر تجربیاتی با ویژگی‌های مورد نظر مودی در نظر بگیریم می‌بینیم که همه این تجربه ها مثبت بودند. اگرچه آنچه که مودی بهش اشاره نکرده اینه که ممکنه تک و توک سکانس هایی هم باشن که بشه اونها رو چالش برانگیز قلمداد کرد و در واقع مواردی بوده که افراد گزارش میکنن که بعد از مرگ مستقیما به سمت نور نرفتن و تجربهشون مثبت نبوده، که در واقع اون ویژگی فقط در تجربیات مثبت خودشون نشون میده. یعنی امکان این هم وجود داره که تجربه گری یک روند منفی رو طی کنه که میتونم ازش به عنوان نمایشی از بخش‌های منفی این تجربه یاد بکنم. گزارش های این افراد به طور یکسان و یک پارچه اطلاعات رفتگانی هستند که در یک دنیای بینابین و برزخی گرفتار شدند و اونجا آرامش نداشتند و به هیچ وجه قادر نبودند وارد اون نور خاص بشن. بسیاری از این گزارش ها مربوط به افرادیه که اقدام به خودکشی کردند و وقتی وارد اون برزخ شدن آگاه شدن که این کارشون چه پیامدی رو برای نزدیکانشون به همراه داشته. یعنی در واقع بازماندگان فرد خودکشی کننده چه رنجی رو میکشیدن. چیزی که میخوام بگم اینه که این نمایش بر بخش‌های منفی این تجارب نشون میده که بعد از مرگ میتونه سخت باشه. I appreciate. این رویداد چه تأثیری در نگاه شما نسبت به زندگی ایجاد کرد؟ نسبت به زندگی اینو باعث شد که با شوق و علاقه بیشتری زندگی رو به جلو ببرم و با اشتیاقی که به بازگشت به مکان اصلی هم که بودم و از اونجا خارج شدم بتونم اعمال زیبا رو تو زندگیم جاری کنم. چرا میگید مکان اصلی؟ من اون چیزی که تجربه کردم، ما تو این دنیا نیستیم، جایگاه ما تو این دنیا نیست. اینجا انگاری که حالت یه آزمایشگاه، یه گذرگاهی که ما تو اینجا قرار گرفتیم. یه مدرسه است که ما رو درس دادن، باید امتحان رو بدیم بریم یه مکان دیگه، یه پای دیگه. اینجا اون جایگاه ابدی ما نیست، چون واقعا من جایگاه خودم رو دیدم. چیزی که قرآن میگه، چیزی که خدا تو قرآن میگه باعث شده که بتونم با آرامش قلبی، با ذکر خدا که میگه الا به ذکر الله تطمئن القلوب، اون اطمینان قلبی که نسبت به من پیش اومده، با شوق و علاقه بیشتر، با توان بیشتر در جهت خدمت به مردم
در جهت جلب رضایت خدا دارم کار میکنم و روز به روز به این قضیه من افتخار میکنم. خدا رو شکر. این اتفاق چه تأثیری در نگاهتون نسبت به مرگ ایجاد کرد؟ اون کشش های علاقه های دنیایی، ظواهر، مادیاتی که تو این دنیا بود، الان اون مادیات چی میتونه پدر و مادر و برادر باشه، چه خونه و مسکن باشه، چه ماشین باشه، چه همسر باشه، انگاری که مثل یک کششی نمیذاشتم من این دیدگاهی که الان دارم نسبت به مرگ اجازه بده که من اون دیدگاه نسبت به مرگ داشته باشم. انگاری که این اجازه نمیدادن و من از اون دنیا اونا دست پامو گرفته بودن. الان چطور؟ ولی الان سبکوالم الحمدلله رب العالمین. این چند سال 8-9 ساله که من بعد از این واقعه برام پیش اومده، با آرامش قلبی، با سبکبالی که خدا روز به روز داره من اعطا میکنه، دیگه اون وابستگی ها برای من نمونده، وابستگی به مادیات. آیا فکر میکنید که بعد از اون واقعه تا الان شما دیگه هیچ خطا و اشتباه و گناهی از شما سر نزده؟ والا قطعی که نیست که بگم قطعا من از کل گناه دارم پریز میکنم، هرچند این 8 سال 9 ساله الحمدلله نذاشتم حق الناس گردن من بیاد. شما وقتی خواب میبینید، وقتی یه خاطره ای دارین، بعد از 1 روز 2 روز چند روز، عمیق ترینش بعد از چند ماه بالاخره فراموش میکنه، کمرنگ و کمرنگتر میشه و فراموش میکنه. این تجربه رو چرا فراموش نکرده؟ والا عرض کنم خدمتتون، من هیچ که فراموش نکردم. از روز اول عاشق‌ترم من. از اون روز کاملا اول شفافه برای شما اون کاملا شفاف تجربه. من روزی و نیست به شب برسونم که اون تجربه جلوی چشمم نباشه. موقعی که برگشتید به بدنتون آیا درد داشتید یا احساس خاصی داشتین؟ والا اون موقع که من از بدن خارج شده بودم هیچ احساس نمی کردم، فقط سبکبالی احساس می کردم، راحتی و اثرش رو احساس می کردم. ولی زمانی که به بدنم برگشتم، بازگشتم تو بدنم، از شدت جراحتی که من وارد شده بود، از شکستگی‌هایی که من وارد شده بود، دردهای زیادی داشتم که واقعا تحملشون فقط یاد و نام و خدا و اون چیزایی که واقعا جلو چشم خودم دیدم اون درد رو به من آسان میکرد. و علت درد به شدتی زیاد بود که شاید هر کسی قادر به تحمل اون درد نباشه، ولی چون یاد اون لحظه تو دل من بود، هر لحظه من مرور میکردم رو سر نماز با اون وصفی که من مریض بودم نمازمو ادا میکردم، اون درد برام قابل تحمل میکرد. با دین انس شدیدی گرفته بودم، با اون چیزایی که دیده بودم واقعا داشتم درک میکردم. یعنی از نظر ارتباط شما با دین و مذهب این تقویت شد یا تو همون حالت واقعا اون تقویت شد، به شدتی تقویت شد که سراسر رشته وجود بدن من از عشق به اون چیزایی که دیدم پر شده بود، دیگه جای خالی براش نمونده بود. اگه بخوایم کلمه مرگ رو برداریم از کل ادبیات پاکش کنیم، از تو شفاهیاتمون پاکش کنیم، یک کلمه دیگه به جاش بذاریم، از حالا به بعد، از حالا به بعد، از امروز به بعد، به همه به مرگ یه چیز دیگه بگیم، یک کلمه به ما پیشنهاد کنیم. بنده با اون اطلاعاتی که دارم، با چیزی که خودم درک کردم، من مرگو شیرین تر از عسل میدونم و میتونم بگیم رسیدن به واقعیت شیرین. مرگ یعنی رسیدن به واقعیت شیرین. آیا اینطور بود که یه مدتی نخواهید این تجربه رو برای دیگران بیان کنید یا یه مدتی یا برای یه افراد خاصی نخواهید بیان کنید؟ والا من بعد از اینکه جریان برای من پیش اومد گفتم تا 1 سال 2 سال خودمون نمیشناختم. روز و تا شب گریه میکردم، شب و تا روز گریه، صبح تا شب روزه بودم، شب و تا روز نماز میخوندم. به حدی رسیده بودم که بدن من نحیف شده بود، یعنی تمام استخونه من مشخص بود. اون روزای اول خیلی برای من سخت بود، مثل الانم نبود. الان که سازگاری پیدا کردم، مسیرمو درست ادامه بدم، ولی اون موقع نمیتونستم قبول کنم که من چرا به این دنیا آمدم. بیشتر رو خودم تمرکز داشتم، با خودم کلنجار میرفتم که من کجام، از کجا اومدم، چرا من الان اینجام، چرا باید من اینجا باشم، اونجا رو من از دست دادم. زیاد من با خودم کلنجار میرفتم، حتی تا حدی که پدر و مادر من به امر من گریه میکردن. اونم ناراحت بودن که این فرزندمون چرا گریه میکنه، از چه ناراحتیه. ولی شاید اون چیزایی که من دیده بودم ایشون درک نمیکردن که من چی دیدم. من اون روزای اول با کسی نمیتونستم، با خودم بیشتر
کلنجار میرفتم تا رفته به این قبولیت رسیدم که یه فرصت دیگه به من داده شده. همون خدای مهربان میتونم تو نمازم پیدا کنم، عاشقانه باهاش صحبت کنم. همون خدای مهربان میتونم تو محبت نسبت به مردم پیدا کنم، ببینمش. همون خدای مهربان میتونم تو روی پدر و مادرم ببینم، محبت کنم بهشون. همون خدای مهربان میتونم دست نیازمندی که محتاجه دستشو بگیرم، خدا رو نزدیک ببینم. این واقعیت آرامش عجیبی به من داره. عزیزی که در این برنامه باشون گفتگو کردیم، در اونجا ملاقات میکنن با فردی که درگذشته، به او خبر میده از اینکه من دینی به گردنم هست از کسی که هنوز زنده است. تو باز خواهی گشت، برگرد و از او بخواه که من رو ببخشه و از حق خودش بگذره. نمونه دیگری هست که خیلی تلاش کردیم که ایشون در برنامه حاضر بشن و گفتگو کنن. هنوز هم در مذاکره هستیم. من میدونم که قطعا الان دارن برنامه رو میبینن. من هنوز هم ازشون خواهش میکنم که به هر طریقی مطلب خودشون رو اجازه بدن که ما به گوش مردم برسونیم. ایشون هم در اون دنیا تجربه‌ای داشتن که ابتدا مثبت بوده، اما بعد به بخش منفی تجربه میرسن. از یک جای خوب میبرن ایشون رو به یک جای بد و تحت فشار زیاد متوجه میشه که خود او در دورانی حق کسی رو ضایع کرده و فراموش هم کرده که چنین کاری کرده و تبعاتش اونقدر وسیع بوده که او اصلا خبر نداشته اون کار کوچیک باعث چه مصیبت بزرگی شده. و در اونجا کسی میگه تو این مشکل رو برای وراث من پیش آوردی و تو رو نمیبخشم. زمانی که بر میگرده به این دنیا میره و متوجه میشه بله واقعا این اتفاق افتاده و ادامه ماجرا که حالا آیا اون فرد میبخشه ایشون رو یا نه، قصهش سر دراز داره و فعلا نمیخوام در اینجا وقت شما رو بگیرم. اما میخوام عرض کنم که یکی از پدیده های شگفت و عبرت آموز تجربه های نزدیک به مرگ ارتباط گیری فرد تجربه گر با روح درگذشتگانی هست که تقاضا میکنن بعد از برگشت کمک کنه به اونها و مشکلی رو از اونها حل کنه تا در اون دنیا راحت تر بتونن گذرم کنن. انشالله همه شما، همه ما در اونجا نیاز به این نداشته باشیم که یک تجربه‌گر مرگ موقت بیاد و به دادمون برسه. پرسش 4 گزینه‌ای داریم در پایان هر برنامه. به کمک این پرسش میخوایم برای بعضی از مخاطبان که تردید دارن که آیا شما اون چیزی که دیدین خواب بود، خیال بود، کابوس بود، واقعیت بود، بیداری بود، اینو میخوان تشخیص بدن و این رو کسی نمیتونه مشخص کنه مگر همون کسی که تجربه کرده.
شما بین این 4 تا واژه‌ای که خدمت شما عرض میکنم، اینجا یعنی زندگی که الان داریم انجام میدیم، آنجا یعنی اونجایی که شما دیدین و تجربه کردین، بله. خواب و خیال، این 4 تا رو هر کدوم میزان واقعیتش از نظر شما کمتر هست در پایین ترین رتبه قرار بدید. بله. و اونی که یه مقدار از اون قبلی واقعی تر هست توی پله بالا، و پله پله با این 4 تا حرکت کنیم تا ما ببینیم شما به چه ترتیب میزان واقعیت اینا رو برای ما گزارش میکنید. بله. یه ماژیک لطف کنید به من، این خدمت شما، اینم گوی اول خدمت شما. خواب من تو پایین ترین سطح میبینم. خواب رو تو پایین ترین سطح میبینید. بله. بسیار خوب. گوی دوم چی میتونه باشه؟ بله. بعد خواب من خیال رو پایین تر از زمین میدونم. آها. بله. خیال یعنی خیال از نظر شما از اون پایین از خواب بالاتر. بله. خب گوی سوم چهارم بردارید. بله. بالاتر از خیال. بعد از خیال میتونیم همینجا رو بهش اشاره کنیم، اینجا رو، اینجا این دنیایی که الان توش قرار داریم. بله. خب مسلماً بعد از اینجا چیزی که باقی میمونه، بعد این قضیه مکان که باید ما توش حضور داشته باشیم، جایگاه ابدی ما که آن دنیاست، میتونم تو این قضیه من اشاره بهش کنم که تمام واقعیت‌ها تو اون دنیا مجسم میشه. میتونیم واقعا واقعیت چیزا رو ما تو اون دنیا ببینیم. یعنی اون چیزی که شما اونجا مجسم کردید حتی از بیداری واقعی تر بود. واقعا واقعی تر بود. من حکمت کارا برام مشخص بود. حکمت چیزایی که من نمیدونستم اون دنیا برای من تجسم پیدا کرد، چیزایی که ما تو زندگی روزمره داریم ولی واقعا درکی ازش نداریم، ولی من به عینه اون واقعیتی که واقعیت کماله تمام همه چیزا من تو اون دنیا درکش کردم. تو اون مدتی که من بودم واقعا فهمیدم، بهش رسیدم. ما تو این تجارب آیا مفاهیمی مثل شب اول قبر، نکیر و منکر، فشار قبر، امثال این رو باید جستجو کنیم، یا اینکه این موارد مربوط به مرگ‌های دائم میشه، یا اینکه اصلا ما برداشتمون از مفاهیمی اصطلاحاتی مثل فشار قبر و اینا عامیانه و اشتباه بوده؟ نه، اصلش درست، منتها برداشت ما چیه حرف دیگه است. اینکه فشار قبر هست این از مسلمات عقاید ماست. عذاب قبر اصلا فصل ممیز پیروان اهل بیت علیهم السلام با سایرین هست. کسی که اینو قبول نداشته باشه در واقع نمیشه به شیعه گفت کسی که با عذاب قبر قبول نداشته باشه. این عذاب قبر با اینکه فشار قبر بعضی عامه تصور میکنن دیوارای قبر نزدیک میشه و همین اینو داشتم عرض می‌کردم که اینجا باید تکلیفمون روشن کنیم که این فشار قبر رو، سوال نکیر و منکر رو، نمیدونم اون چی که در اون عالم رخ میده با کدام بدنه، با این بدن خاکی که دفنش کردیم که دیگه روح ازش جدا شده، این لباسی است که در آورده، یا نه اون بدن برزخی موضوع بحث ماست. بله. یا دو تا نظر وجود داره. نظر ما اینه که نه، تمام اون احکام بر اون بدن برزخی مترتب میشه، نه این بدن. این بدن تمام شد کارش. بله اون روح انسان اگر بزرگ باشه، اگر سعی وجود داشته باشه، بعد از قطع ارتباط با این بدن هم توجهی به این بدن داره. اون توجه باعث میشه همین بدن هم سالم بمونه، نپوسه، حتی کفنش هم سالم بمونه. پس این بدن دیگه نقشش تمام شد. این لباسی بود که در آورد، دیگه به اون بر نمیگرده، رها میکنه میره. اون بدن برزخی است که مورد سوال واقع میشه. اون بدن برزخی است که تحت فشار قرار میگیره. اون بدن برزخی است که اون حوادثی که در روایات داریم که از مسلمات اعتقادات ما هم در قرآن هم در روایات داریم، اون دیگه کلا احکام برزخ بر اون بدن مترتب میشه. نکته بعد این که اون بدن هم گفته شد که دارای تجرد ناقص هست، بنابراین چون ماده نیست، چون جرم نداره، بله جرم نداره، پس دیوارهای مادی قبر هم به او فشاری وارد نمیکنه. خیر. ولی شما هیچ قبر نمیبینید که بعد از شب اول قبر فشرده شده باشه.
یا بدنی که مثلا بعدا نبش قبل کردن آثار فشار رو این بدن باشه. نه، البته اینجا نکات دیگه هم هست. به هر حال اون عرض کنم که توجهی که اون روح و اون بدن به این بدن دارن، آثارش که عرض کردم من راجع به جهت مثبتش رو گفتم، حتی در جهت منفی هم گاهی اینجوریست. دردم از یار است و درمان نیز هم، دل فدای او شد و جان نیز هم. چون سر آمد دولت شبهای وصل، بگذرد ایام هجران نیز هم. هر دو عالم یک فروغ روی اوست، گفتمت پیدا و پنهان نیز هم. و در پایان سلام و نور مهربانی خداوند بر شما تا بنده تر از همیشه. باید برگشت به لحظه های رفته، باید رد شد از این پل شکسته.